سلام، من متین هستم، مدرس آیلتس و PTE. در خدمتتون هستم با یک متن دیگه از متریال PTE که قراره این متن رو با هم دیگه تحلیلش کنیم، ترجمه کنیم و ازش کلی وکب و اصطلاح یاد بگیریم. So if you're ready, let's get started. اسم این متن که هست life expectancy تگ میدیم خورده و 86 بار در آزمون اومده. life expectancy به معنی امید به زندگی است که هم معنیش هم life span هستش. حالا قراره که با هم این متن رو بخونیم. So if you're ready, let's get started. Life expectancy at birth is one of the most widely used and internationally recognized indicators of population health. امید به زندگی در زمان تولد که از پر استفاده تر، یعنی که از شاخص هایی هستش که بیشترین استفاده رو شده ازش در مقیاس بین المللی، یعنی اون یکی از شاخص های شناخته شده بین المللی هستش که بیشترین استفاده ازش میشه. indicators به معنی شاخص ها که چی رو در نظر میگیره؟ که میاد health population health یعنی سلامت جمعیت رو میاد اندازه گیری میکنه. It focuses on the length of life blah blah then its quality. تمرکز این شاخص روی length of life طول زندگی تا quality of life یعنی تا کیفیت زندگی. rather than پس اینجا rather than بهترین گزینه است. نسبت به یا تا میخوایم بگیم از rather than استفاده میکنیم. پس فوکس یا تمرکز این شاخص لایف اکسپکتنسی روی این هستش که چقدر طرف طول عمر داره تا اینکه کیفیت زندگیش چطور هستش. and provides a useful summary of the general health of the population و فراهم میاره یک در واقع خلاصه مفیدی a useful summary خلاصه a useful summary یک خلاصه مفیدی از وضعیت کلی سلامتی جمعیت برای ما فراهم میاره. general health سلامتی کلی of the population جمعیت. while an indicator describing how long Australians live that simultaneously take into account quality of life would be a desirable summary measure of blah blah in the area. میگه در هرچند که یک شاخصی که بیاد در نظر بگیره که استرالیایی ها دارن چطور زندگی میکنن، هم مثلا طول یعنی simultaneously به طور همزمان بیاد زیر نظر بگیره کوالیتی زندگیشون و کیفیت زندگیشون و همچنین طول زندگیشون، میشه یک سامری desirable باشه، یعنی یک سامری یا یک خلاصه مفیدی باشه از اندازه‌گیری چی در منطقه، از اندازه‌گیری density, volume, progress, surface که معنی سطح هستش، پس میذاریمش کنار. همینجور ما نخواهیم سطح چیزی رو در نظر بگیریم، از اندازه‌گیری میزان پیشرفت در اون اریا، در اون محوطه، در اون محیط میتونه در نظر بگیری، در اون منطقه میتونه در نظر پروگرس میتونه گزینه خوب باشه. حتی از نظر اندازه‌گیری حجم، والیوم، حجم، نه این نمیتونه گزینه خوبی باشه برای ما. و دنسیتی معنی تراکم، از نظر اندازه‌گیری تراکم. چون اینجا در مورد quality of life صحبت می‌کنه، پس پروگرس از همه گزینه‌ها نزدیک‌تره به در واقع کانتنت ما. So progress in the area. Currently no such measure exists. در حال حاضر همچین اندازه‌گیری یا همچین شاخصی وجود نداره. No such measure exists. در حال حاضر چنین شاخص و اندازه‌گیری وجود نداره. And this is why life expectancy at birth is used as the main progress indicator here. و همین دلیل اینه که چرا نرخ امید به زندگی در زمان تولد هستش که شاخص اصلی پیشرفت در اینجا هست. During the decade 1999 to 2009, life expectancy at birth improved for both sexes. در طول دهه 1999 تا 2009 شاخص امید به زندگی در زمان تولد بهتر شده برای هر دو جنسیت. For both sexes برای هر دو جنسیت. A girl born in 2009 could expect to reach 83.9 years of age. یک دختری که در سال 2009 به دنیا می اومده، لایف اکسپکتنسیش امید به زندگیش براش 83.9 سال در نظر می گرفته شده. while بیشتر در حالی که، چون which که از به عنوان that که بازم، پس اینجا در حالی که یک پسر while a boy could expect to live to 79.3 years. Over the decade, boys' life expectancy increased
blah blah more than girls 3.1 compared with 2.1 years. میگه در طول سالها over the decade در طول این دهه پسرها میزان امید به زندگیشون افزایش پیدا کرده یک مقدار. چرا؟ از کجا فهمیدم چه یک مقدار؟ چون 3.1 compared to 2.1 یه دونه افزایش یک سال فقط افزایش پیدا کرده. بنابراین slightly اینجا بهترین گزینه است. lightly که به صورت سبک ما نمیخوامش، slowly که آروم آرومه بازم ما نمیخوامش، dramatically هم که یه افزایش شارپ و دراماتیک یهویی خیلی زیادی رو میخواد نشون بده. بنابراین بهترین گزینه slightly هستش. This saw the gap between the sexes life expectancy decrease by 1 year to 4.6 years. خب این افزایش در امید به زندگی پسرها باعث شدش که گپ یعنی فاصله بین دو تا جنسیت پسر و دختر امید به زندگیشون کاهش بیابه. فاصله بین امید به زندگیشون کاهش بیابه چون پسرها یک سال افزایش پیدا کرده بودن و بنابراین سن گپ امید به زندگی دختر و پسر با همدیگه شد 4.6 سال. In the long term decreases blah blah life expectancy also occurred over blah blah of the 20th century. In the long term در بلند مدت increases افزایش ها در چیزی دیگه حتی که نمیتونه باشه افزایش ها معمولا ما میگیم در چیزی increases in life expectancy افزایش ها در امید به زندگی also occurred همچنین اتفاق افتاد over یعنی در امتداد چون over برای یک زمان داریم میگیم میشه در امتداد در واقع یک زمان در over the most majority a few در امتداد سال قرن 20 اتفاق افتاد یعنی در امتداد بیشتر قرن 20 اتفاق افتاد. the most که ما مثلا میخوایم یه ادجکتیوی رو بگیم سوپرلاتیو از the most استفاده میکنیم ولی اینجا میخوایم بگیم در بیشتر بخش‌های قرن 20 اتفاق افتاده پس میشه over most of the 20th century most of something یعنی most of یه چیزی مثلا I ate most of the cake خب مثل این میمونه پس نمیتونم بگم I ate the most of the cake پس باید بگم I ate most of the cake یا مثل این که this increases occurred over most of the 20th century در بیشتر بخش‌های در واقع در بیشتر قرن 20 اتفاق افتاد. Unfortunately life expectancy isn't shared across the whole population though being lower in Tasmania and the Northern Territory and for Aboriginals and Torres Strait Islanders people. خب میگه که این life expectancy این امید به زندگی متاسفانه در تمام قسمت ها across یعنی در طول تمام قسمت های جمعیت یکسان نیستش و در تاسمانیا و در واقع ایالت های مثل قلمرو شمالی نورزن تریتوری قلمرو شمالی و در میان بومیان استرالیا که ابوریجینال به معنی بومیان استرالیا هستش و همچنین ساکنین جزیره تورس کمتر هستش. این لایف اکسپکتنسی که در واقع ما در موردش صحبت کردیم این 83.9 و 79.3 years در مورد این ایالت ها نبوده. تو این ایالت ها در واقع کمتر هستش. خب امیدوارم که از این متن لذت برده باشین. اگه سوالی در موردش دارین حتما ازم بپرسین و کامنت بذارین. So see you. تا